ایمان تفصیلی چی مانا؟ اگر از یک حکم قرآن کریم منکر شدی، الله تبارک و تعالی برات امر کرده بود که قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. همین حکم است و تو همین حکم نادیده گرفتی. نادیده ایمانا این چی حکم است که الله کرده؟ نعوذ بالله. کافر مطلق هستی. باز اگر نمازم میخوانی به دردت نمیخوره، روزم میگیری به دردت نمیخوره. ایمان به این کتاب الله تفصیلی است. هر حکم قرآن باید تو عقیده داشته باشی، تو بدانی. دکانای عکس فروشی خیلی زیاد هست. یک کست یا فیتی تایپ تو پیدا کرده نمیتونی که در رویش عکس زن و دختر نباشه. اینا چه میکنی؟ در پشت سری بایسیکل گلگیرش هم عکسی کی میباشه؟ شما هر سراچه را که دروازه شواز کنی، بغلی دروازه مکمل زنای لچ است. نعوذ بالله. او مردم، او مومن، تو در کدام صحنه مومن هستی؟ برم بگو تو را بالله قسم، در کدام صحنه مومن هستی؟ تنها در مو صحنه که در مسجد آمدی. الله تبارک و تعالی امی ایمان از تو تقاضا کرده که فقط در مسجد آمدی مومن باش. مجلا و اخبار میبینی، یک دم عکسای لچ است. چرا؟ آلی مجلا و اخبار برای خبر است. خبر خو امروز بدبختی در سرحدی رسیده که در جهان برای زیبایی اندام مسابقه صورت میگیره. باز بعد از او جوایز توزیع میشه. چقدر دیوس و بیغیرت باشه که دخترش در جهان میره و اعضایش و معاینه کنه که زیباست. او دختر، او همشیریم امروز رخته، امروز خینه، امروز صابونه، امروز شانپوره به عکس تو مزین میکنه. این جمالی تو را سوی استفاده کرده که مردم نظر بکنه زود بخرشه. اگر تو جمالت بد می بود، تو را بالله قسم که عکسی تو را در شانپو می آورد، در صابون می آورد، در خینه می آورد. نه، این بدبختا و فاسقاست. تلاش داره تو را فقط نعوذ بالله استعمال کنه، از تو منفعت برداره. او خواهری که در تلویزیون میری رقص میکنی، نعوذ بالله، سخنان کرشم آمیز میزنی، بالله قسم. او دختری که خدمه تیاره شده ای، اگر صورت و جمالت به می سیستم نمی بود، بالله قسم خود را در تیاره خدمتگار نگاه میکرد. اگر جمالت تو همی قدر نمی بود، بالله قسم اگر در تلویزیون تو را نطاق مقرر میکرد. یادت باشه امروز 4 روز دنیا تیر میشه. خو ای پدر، ای خواهر، بدانی این دنیا است، این گذشتری است، در مورد امتحان الله تبارک و تعالی قرار گرفت. شخصی که دریور است 20 دانه آینه را در پالوی خود، در گرد و بری خود، در بغل، در این طرف، در اون طرف، در بالا، در پایین مکمل آینه را لگانده و در پالویش عکسای نعوذ بالله مبتذل لچ چسبانده و بعد از او فتحه های خیلی جذابه نعوذ بالله که از گپ از عشق بازی و شهوت رانی بزنه، امور هم میگذاره. کلی ما مردم هستیم، حدی نیست که برش بگویه که جناب دریور این کار چطور میکنه. بلکه محل زنا را هم در پالوی دریور مقرر کرد، باید در پالوی دریور باشه. اگر زن در پشتی سر میره میگه نه نه نه، کلینر مانع میشه، میگه اینجا بشی. سبا روز این جناب که وفات بکنه ملا صاحب به مردم میگه مردم بسیار خوب آدم بود، 100 روپیه در ملا صاحب میداد. در این نمیدید که کدام آدم بود، این حیثیت و آبروی مسلمان ها را در نظر گرفته بود یا نگرفته بود. اون معلمی پهنتون، استاد پهنتون که تو دختری با حجاب امر میکنی، اینجا مکتب نیست، اینجا پهنتون است. اینجا پهنتون چی مانا؟ این گپی را که من میزنم براتان، این را خود برای من خواهر آمده قصه کرده.
برای ما گفته، گریان کرده، گفت مولوی صاحب به حجاب رفتم، استاد آمده حجاب از روی اینطور بالا کرده که این مکتب نیست، این پوهنتون است. بعد یک چوکی شما شاگردا بشینید. این استاد پوهنتون است، این استاد جنابم که وفات کنه ملا صاحب میگه یک قدر عمر خود در خدمت ملت تیر کرده، نمیگه که در خیانت ملت تیر کرده. صاحب تلویزیون که انواع فحاشی را ما مردم ندیده بودیم. الحمدلله زندگی دیهاتی داشتیم، زن ما با عفت بود، خود ما با عفت بودیم، احترام متقابل بود، حیا حاکم بود، همسری مرد ما همسری زن ما. امروز ما نگذاشت با هندو آشنا ساخت، با افریقایی آشنا ساخت، با امریکایی آشنا ساخت، با چینی و با روسیه آشنا ساخت، یک محلی فحش نگذاشت و پیش روی ما آورد. او جناب صاحب تلویزیونم که وفات میکنه مولوی سرش گریان میکنه، وی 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 مرا در افتتاح تلویزیون طلب کرده. خب گوشیتان آواز کنی، این جامعه اسلام است. نمیگه که بزرگترین خائن ملت، بزرگترین بدبخت امی آدم بود که کل انواع فحاشی را آورد. دختر و بچه مرا نعوذ بالله عادت کرد به یکی، منجر به کجا شد؟